به نام خالق هستی، شاهراه ثروت، فصل نهم، بخش اول. پرورش نبوغ مالی. تا وقتی به مدرسه نرفته بودم نمیدانستم که باهوش نیستم. به مدت 17 سال تمام از دوران کودکستان تا دانشگاه مدرسه برایم یک کشمکش بود. همیشه لقب دانش آموز متوسط را به من میدادند. در هر کلاسی که بودم همیشه تعدادی از دانش آموزان از من باهوشتر و با استعدادتر بودند و مطالب را سریعتر از من یاد می گرفتند. مدرسه رفتن برای بچه‌های باهوش آسان به نظر می رسید، اما برای من کار شاقی بود. تنها نمره ممتازی که گرفتم در کارگاه نجاری بود، چون عاشق کار کردن با دستهایم بودم. من برای پروژه های کلاسم یک کشتی ساختم، در حالی که همکلاسی هایم برای مادرشان کاسه های سالاد می ساختن. به علاوه تا زمانی که به مدرسه نرفته بودم نمیدانستم که فقیر هستم. وقتی 9 سال داشتم خانواده‌ام به آن سوی شهر نقل مکان کردند و من به مدرسه بچه پولدارها رفتم. جالب بود که 2 مدرسه ابتدایی درست روبروی هم در 2 سوی خیابان بودند. یک سوی خیابان مدرسه یونیون و سوی دیگر آن مدرسه ریورساید قرار داشت. هر دوی آنها دولتی بودند. یک مدرسه ویژه ثروتمندان و دیگری مخصوص طبقه کارگر بود. در اصل مدرسه یونیون مختص فرزندان کارگران اتحادیه کشت و زر نیشکر بود. ریورساید مدرسه فرزندان مالکان و مدیران مزرعه نیشکر بود. من به مدرسه ریورساید می رفتم چون خانه ما بر حسب اتفاق در سمت خیابان مجاور رودخانه بود. گرچه فقط 9 سال داشتم میدانستم سطح زندگی همکلاسی هایم در مدرسه ریورساید بالاتر از خانواده من بود. بسیاری از همکلاسی های ثروتمندم در ناحیه مجزا زندگی می کردند که با یک پل به آن سوی رودخانه وصل می شد. هر بار که از آن پل عبور می کردم تا با دوستانم بازی کنم می دانستم که وارد دنیای متفاوتی می شدم. در آن سوی پل همکلاسی هایم در خانه های اربابی با شکوه زندگی می کردند. در این سمت پل خانه ها محقرتر بودند. خانه ای که ما در آن زندگی می کردیم برای کارگران مزرعه نیشکر ساخته شده بود. والدین همکلاسی هایم مالک خانه هایشان بودند. والدین من خانه را اجاره کرده بودند. حتی بعضی از همکلاسی هایم بیش از یک خانه داشتند و بسیاری از آنها خانه های ساحلی نیز داشتند. وقتی خانواده من به ساحل می رفتند ما به یک پارک ساحلی عمومی می رفتیم. همکلاسی هایم در کلوپ قایق های تفریحی یا باشگاه ورزشی تفریحی بازی می کردند. من در باشگاه ورزشی تفریحی کار می کردم. گرچه همکلاسی هایم و خانواده هایشان ثروتمند بودند اما متکبر نبودند. آنها با ما رفتاری دوستانه داشتند. من مدت خیلی زیادی را در خانه های ساحلی دوستانم و نیز در قایق هایشان گذراندم و با هواپیماهایشان پرواز کردم. آنها به ثروت خود فخر نمی فروختند بلکه آن را با بقیه سهیم می شدند. از نظر آنها ثروتمند بودن امری طبیعی بود، نه خاص. این سبک و استانداردی از زندگی بود. سبک زندگی آنها چندان برای خودشان مهم نبود. این من بودم که فکر می کردم زندگی آنها خیلی مهم است. بعضی وقتها احساس ناراحتی می کردم. گاهی احساس می کردم به آن فضا تعلق ندارم و مدام با خودم فکر می کردم این استاندارد زندگی ماست که ما را از هم جدا می کند. وقتی 12 سال داشتم دوستان ثروتمندم به مدارس خصوصی رفتند و من همچنان همراه با بچه هایی که به مدرسه یونین رفته بودند در دبیرستان دولتی به تحصیلاتم ادامه دادم. به
به علاوه تا وقتی به مدرسه نرفته بودم نمیدانستم پسر نچسبی هستم. در دبیرستان تمام دخترانی که مایل بودم با آنها معاشرت کنم تمایلی به دوستی با من نداشتند. من دوست داشتنی نبودم. دخترهای جذاب به سمت پسرهای پرشور و شری کشیده می شدند که از خودشان بزرگتر بودند، عضو یک گروه بودند یا اتومبیل داشتند. گرچه من بازیکن نوپای تیم فوتبال و نیز موج سوار بودم، اما دوست داشتنی نبودم. پرشر و شور نبودم و اتومبیل نداشتم. من خجالتی و چاق بودم و با استیشن واگن خانواده‌ام که رنگش بژ بود این طرف و آن طرف می رفتم. من واقعا جذابیتی نداشتم. در سال 1974 وقتی در 27 سالگی از ناوگان دریایی بیرون می آمدم می دانستم که می خواهم ثروتمند شوم، با اتومبیل‌های پرسرعت رانندگی کنم و با زن‌های زیبا معاشرت کنم. گرچه بزرگ شده بودم، دیگر آن صورت توپل بچگانه را نداشتم و قد بلندتر و قوی‌تر شده بودم، اما در ذهن خودم هنوز آن پسر خجالتی چاق بودم که پول زیادی نداشت. می‌دانستم چه می‌خواهم، فقط نمی‌دانستم چگونه می‌خواهم آن را به دست آورم. می‌دانستم که می‌خواهم کارآفرین شوم و در حوزه املاک سرمایه گذاری کنم، اما هیچ پول یا مهارتی نداشتم. هرچه بیشتر به این موضوع فکر می‌کردم و زندگی آرمانیم را با زندگی که داشتم مقایسه می‌کردم، بیشتر متوجه می‌شدم که حق با معلم‌های مدرسه‌ام بود. من متوسط بودم. من هیچ مهارت یا استعداد مهمی نداشتم. من باهوش نبودم. اگر میخواستم ثروتمند شوم میبایست راهی پیدا میکردم که به واسطه آن سطح امکاناتم را از هر حیث ارتقا دهم. کمتر از سطح امکانات زندگی نکنید. کارشناسان مالی به مردم توصیه می‌کنند پایین‌تر از سطح امکاناتشان زندگی کنند، کمتر از درآمدشان خرج کنند و در زمینه‌های متنوع سرمایه گذاری نمایند. از نظر بسیاری از مردم این توصیه هوشمندانه است. مشکل عمل کردن به این توصیه این است که در نهایت شما را به سمت متوسط بودن سوق می‌دهد. چون توصیه متوسطی است. البته توصیه بدی نیست، فقط توصیه مالی متوسطی است. به علاوه چه کسی می‌خواهد پایین‌تر از سطح امکاناتش زندگی کند؟ در دبیرستان دانش آموزان تلاش می‌کنند تا قوای علمی خود را پرورش دهند و دوره‌های آموزشی را با موفقیت پشت سر بگذارند، با این امید که در آینده مشاغل پردرآمدی داشته باشند. دانش آموزان همواره تحت فشار هستند که باهوش باشند، بسیار درس بخوانند و نمره‌های خوب بگیرند. اکثر آنها پس از فارغ التحصیل شدن از کالج به دانشگاه فوق لیسانس می‌روند و گزینه‌های شغلی خود را به وکالت، پزشکی، حسابداری، مدیریت بازرگانی محدود می‌سازند. بسیاری از پزشکان پس از سالها درس خواندن در دانشکده پزشکی دوره‌های آموزشی تکمیلی را می‌گذرانند تا در رشته‌هایی همچون جراحی یا پزشکی داخلی تخصص بگیرند. دانشجوهای رشته‌های هنری در زمینه‌های سفالگری، رنگ روغن، آبرنگ، طراحی‌های تجاری و موسیقی متبحر می‌شوند. دانشجویان مستعد رشته ورزشی خود را برای مشاغل حرفه‌ای در رابطه با فوتبال، تنیس، بسکتبال یا گلف آماده می‌کنند. در حقیقت اگر به تماشای مسابقات ورزشی بروید، والدین بسیاری را می‌بینید که از ته دل فریاد می‌کشند و از فرزندانشان می‌خواهند که بازی کنند و تیمشان را برنده کنند. هیچ کس نمی‌خواهد در یک تیم متوسط بازی کند. اغلب ما می‌دانیم که برای موفق بودن در مدرسه و داشتن مشاغل موفقیت آمیز باید نهایت تلاشمان را صورت دهیم که بهترین باشیم. باید متمرکز باشیم و مطالعه کنیم. باید متخصص شویم، اما در رابطه با پول به مردم توصیه می شود
به جای کسب تخصص در زمینه‌های متعدد سرمایه گذاری کنند و به جای زندگی کردن در استاندارد بالاتری از زندگی در سطحی پایین‌تر از امکاناتشان زندگی کنند. وقتی از ناوگان دریایی بیرون آمدم نمیخواستم شغلی متوسط داشته باشم و پایین‌تر از سطح امکاناتم زندگی کنم. از نظر من زندگی کردن پایین‌تر از سطح امکانات در واقع به معنای زندگی کردن در سطحی پایین‌تر از طبقه متوسط است. من نمیخواهم اتومبیلی متوسط سوار شوم یا در محله‌ای متوسط زندگی کنم. این را هم می دانستم که سرمایه گذاری متنوع موجب می شد درآمد من از محل سرمایه گذاری کمتر از متوسط باشد. می دانستم اگر خواستار استاندارد بالاتری از زندگی هستم، چیزی مثل همکلاسی هایم که آن سوی پل زندگی می کردن باید روی آن تمرکز کنند. وقتی پس از سپری کردن 4 سال دانشکده نظامی و 5 سال نیروی دریایی دنیایی را نظاره کردم که دوباره میخواستم وارد آن شوم، متوجه شدم اغلب مردم سخت کار میکنند تا به لحاظ حرفه‌ای در سطحی بالاتر از متوسط باشند، اما به لحاظ مالی پایین‌تر از متوسط بودند. فهمیدم بهترین راه برای پیروز شدن بر دانش آموزان ممتاز، بچه پولدارها، معلم‌هایی که برچسب متوسط بودند به من می‌زدند و دخترهایی که به من اعتنا نمی‌کردند این بود که ثروتمند شوم. من از دست آنها عصبانی نبودم، فقط از متوسط بودن خسته شده بودم. فهمیدم میتوانم از اغلب مردم ثروتمندتر باشم، چون وقتی صحبت از پول به میان می آید اغلب مردم نظرها و توصیه های پایین تر از سطح متوسط را دنبال می کردن. چرا کارشناسان مالی سرمایه گذاری متنوع را توصیه می کنند؟ وارون بافت می گوید سرمایه گذاری متنوع حفاظی در برابر ناآگاهی است. این کار برای کسانی که نسبت به عملکرد خود آگاهی دارند معنای چندانی ندارد. بافت همچنین درباره مدیران پولی میگوید برخی از اقشار حرفه‌ای در سایر زمینه‌ها از جمله دندانپزشک‌ها به طور تمام وقت به عامه مردم خدماتی ارائه می‌دهند، اما در کل مردم در مقابل پولی که به دست مدیران حرفه‌ای پول می‌سپارند چیزی عایدشان نمی‌شود. به باور من بسیاری از افراد وقتی سرمایه گذاری متنوع را توصیه می کنند این روش را به عنوان حفاظی در مقابل ناآگاهی خود به کار می برند. به گمان من بافت می خواهد بگوید این توصیه‌ای پایین تر از سطح متوسط از سوی مشاورانی پایین تر از سطح متوسط برای سرمایه گذارانی پایین تر از سطح متوسط است. وارون بافت استراتژی مالی متفاوتی دارد. او به صورت متنوع سرمایه گذاری نمی کند. او روی یک زمینه تمرکز دارد. او به دنبال شرکتی پر رونق با قیمت عالی می گردد. روش او این نیست که شرکت‌های خیلی زیادی را خریداری کند و سپس دعا کند که یکی از آنها سودآور باشد. او خواستار سودهای متوسط یا داد و ستد در بازار سهام نیست. او می‌خواهد روی شرکتی که می‌خرد کنترل داشته باشد، اما نه به این معنا که مدیریت شرکت را به دست بگیرد. وقتی وارون بافت از سرمایه گذاری سخن میگوید واژه‌های کلیدی او ارزش ذاتی هستند، نه تنوع. یکی از دلایلی که مشاوران مالی تنوع در سرمایه گذاری را توصیه می کنند این است که نمی توانند شرکت‌های سودآور را پیدا کنند. آنها کنترلی بر عملکرد شرکت‌ها ندارند و اغلب آنها نمی‌دانند چگونه یک شرکت را اداره کنند. آنها در زمره کارمندان هستند، نه کارآفرینانی همچون وارون بافت. باهوش‌ها شکست می‌خورند.
در 24 آگوست سال 2007 پیش از سقوط بازار، روزنامه وال استریت مطلبی را به چاپ رساند در این خصوص که چطور صندوق‌های نقدی که مطمئناً تحت مدیریت برخی از باهوش‌ترین افراد در وال استریت بودند، همگی پول خود را از دست دادند. جانستین لاهارت چگونه راهکار صندوق نقدی شکست خورد؟ به عبارت دیگر، چطور دانش آموزان ممتاز شکست خوردند؟ در این مقاله آمده است. حتی اگر صندوق‌های نقدی روش‌های آماری مشابهی نداشته باشند، نسبت به بازار رویکردهای مشابهی دارند. آنها روش‌های آماری مشابهی را آموختند، آزمون‌های علمی مشابهی را انجام دادند و اطلاعات تاریخی مشابهی را به کار می‌برند. در نتیجه در خصوص نحوه سرمایه گذاری به نتیجه مشابه می‌رسند. به عبارت دیگر، وال استریت نوابغ علمی را استخدام می‌کند. دانش آموزان و فارغ التحصیل‌های ممتاز از بهترین دانشکده‌های بازرگانی جهان که برای سرمایه گذاری میلیاردها دلار از مدل‌های رایانه‌ای پیچیده استفاده می‌کنند و همگی به پاسخی یکسان می‌رسند. وقتی مدل آنها میگوید بخر، همه آنها سهام یکسانی را میخرند و موجب رونق سهام مزبور میشود و وقتی مدل میگوید بفروش، همگی اقدام به فروش میکنند و در نتیجه بازار سقوط میکند. نام این هوش مالی نیست. خیال میکنند متنوع است، اما نیست. دو همکلاسی بسیار باهوش دارم که هر دو به تحصیلات خود ادامه دادند و با مدرک دکترا از دانشگاه استنفورد فارغ التحصیل شدند. هر دوی آنها شغل‌های پردرآمدی دارند. یکی از آنها با یک بانک و دیگری با یک شرکت نفتی کار می‌کند. پس از سقوط بازار سهام در پی واقعه 11 سپتامبر، هر دوی آنها با اینکه در زمینه‌های متنوعی سرمایه گذاری کرده بودند، پول زیادی را از دست دادند. پس از سالها فرصتی پیش آمده که به صورت مجزا با آنها گفتگو کنم. از آنها در خصوص استراتژی سرمایه گذاریشان پرسیدم. هر دو گفتند من در سبد متنوعی از سهام، اوراق قرضه و صندوق‌های مشترک سرمایه گذاری کردم. هرچند که این مطلب را نگفتم، اما می‌خواستم به آنها اشاره کنم که سرمایه گذاری آنها در حقیقت متنوع نبوده است. آنها به جای سرمایه گذاری متنوع 100% از توان مالی خود را در دارایی‌های کاغذی سرمایه گذاری کرده بودند که بخش اعظم آن را سهام تشکیل می‌داد. آنها در زمینه‌های دیگری از جمله املاک، شرکت‌های خصوصی یا کالاهایی مثل محصولات نفتی سرمایه گذاری نکرده بودند. وقتی بازار رو به سقوط رفت، تمام دارایی آنها تحت شعاع قرار گرفت. آنها به صورت متنوع سرمایه گذاری نکرده بودند، بلکه تصور می کردند به صورت متنوع سرمایه گذاری کردند. ضریب هوش علمی آنها بالاتر از متوسط، اما ضریب هوش مالی آنها پایین تر از متوسط بود. یافتن نبوغتان. از سال 1974 تا 1984 چند شرکت را راه اندازی و بازسازی کردم. من مصمم بودم که یک کارآفرین شدم، درست مثل کودکی که قبل از اینکه راه رفتن را یاد بگیرد بارها می ایستد و می افتد. من هم قبل از اینکه کارآفرینی را بیاموزم بارها ایستادم و افتادم. من این کار را کردم چون می‌خواستم یاد بگیرم فردی درون سازمانی باشم، نه فردی بیرونی. از سال 1984 تا 1994 یک کارآفرین آموزشی شدم، چون به نحوه یادگیری افراد علاقه‌مند بودم. گرچه از مدرسه منزجر بودم، از یادگیری لذت می بردم.
به علاوه میخواستم بدانم چرا همیشه در کلاس‌های درس احساس حماقت میکردم. طی این 10 سال من و کیم یک مؤسسه آموزشی را بنا نهادیم که کارآفرینی و سرمایه گذاری را آموزش میداد و دارای دفاتری در استرالیا، کانادا، نیوزلند، سنگاپور و ایالات متحده بود. طی این دوره زمانی همه کارها را به نحوه متفاوت و تقریباً با روش‌هایی که درست نقطه مقابل روش‌های مدارس سنتی بود انجام دادم. به جای ایجاد فضای آموزشی که فقط 1 یا 2 دانش آموز باهوش داشت، فضایی را خلق کردم که در آن هر کسی احساس می کرد باهوش است و می تواند یاد بگیرد. در کلاس های ما به جای رقابت روحیه مشارکت و همکاری حاکم بود. به جای اینکه دانش آموزان را وادار کنم به سخنان من گوش بدهند، برای تدریس موضوعات خاص بازی های متفاوتی را ابداع کردم. دانش آموزان بزرگسال به جای اینکه احساس کسالت کنند، فعالانه تلاش می‌کردند و در امور مشارکت داشتند. به تدریج با بهره‌گیری از آنچه به عنوان یک معلم کارآفرینی آموخته بودم، بازی آموزشی گردش پولم را ابداع کردم. نخستین بازی حسابداری و سرمایه گذاری را توأم با یکدیگر آموزش میداد. شاید شما هم معتقد باشید که حسابداری و سرمایه گذاری می تواند به ترتیب کسالت بارترین و ترسناکترین مباحث دنیا باشد. ترکیب این 2 مبحث در یک بازی آموختن آنها را به امری چالش برانگیز و سرگرم کننده تبدیل کرده است. شاید کسی حتی پس از 1000 بار انجام این بازی هنوز هم به نکته جدیدی در خصوص حسابداری، سرمایه گذاری و خودش پی ببرد. این بازی در سال 1996 رسما به بازار عرضه گردید. وقتی در خصوص ذهن بشر و نحوه یادگیری او به حقایق بیشتری پی بردم، چندین نکته نگران کننده را در نظام آموزشی مدارسمان کشف کردم. من فهمیدم نظام فعلی تدریس در واقع به مغز یک کودک آسیب می‌زند. به عبارت دیگر، حتی ممکن است یک دانش آموز ممتاز به واسطه این نظام تحصیلی کندذهن شود. هرچه بیشتر به تحقیق و تمرین فنون تدریس متفاوت در کلاس‌هایم همت گماردم، بیشتر توانستم پاسخهایی را که به دنبالشان بودم پیدا کنم و فهمیدم چرا به طور مداوم به من بر حسب احمق یا در بهترین حالت متوسط زده می شود. هوش‌های چندگانه. در خلال تحقیقاتم کتابی نوشته هاوارد گاردنر تحت عنوان چارچوب‌های ذهن، نظریه هوش‌های چندگانه را کشف کردم. اثری ذهن گشا و مستدل. او در این کتاب به شرح 7 نوع هوش می‌پردازد که عبارتند از 1. زبان شناختی، 2. منطقی ریاضی، 3. موسیقیایی، 4. جسمی حرکتی، 5. فضایی، 6. درون فردی، 7. میان فردی. کتاب او آنچه را که من به صورت ذاتی می‌دانستم را تایید کرد. این که من فاقد هوش‌هایی بودم که نظام مدرسه آنها را به رسمیت می‌شناخت که به طور اخص عبارت است از هوش زبان شناختی و منطقی ریاضی. این یکی از دلایلی است که من در دبیرستان 2 بار از درس انگلیسی رد شدم. قادر به نوشتن، هجی کردن و نقطه گذاری نبودم. من هوش زبان شناختی و منطقی ندارم. در سال نخست ورودم به دانشکده ناوگان بازرگانی، زبان انگلیسی به موضوع محبوب من تبدیل شد. چون معلم خیلی خوبی داشتم. اگر به خاطر این معلم نبود، شاید امروز یک نویسنده نبودم. معلم زبان انگلیسی من در دانشکده دارای مهارت‌های میانفردی شگفت‌انگیزی بود و به همین دلیل توانست با من ارتباط برقرار کند. من
برای او احترام قائل بودم. او به جای اینکه تحقیرم کند به من انگیزه میداد ما می توانستیم با هم گفتگوی 2 نفره داشته باشیم، نه گفتگوی معلم با شاگرد. در کلاس او من میخواستم باهوش باشم و یاد بگیرم. در امتحان به جای نمره ضعیف نمره متوسط گرفتم. من نیاز به امنیت دارم. بعدها به عنوان یک تفنگدار دریایی در ویتنام این هوش درون فردیم بود که مرا زنده نگه داشت. هوش درون فردی توانایی کنترل احساسات و انجام کار است، حتی اگر کار مزبور برای زندگی شما تهدیدآمیز باشد. بسیاری از افراد به لحاظ مالی موفق نیستند، زیرا هوش درون فردیشان ضعیف است. کسانی که هوش درون فردی محدودی دارند اغلب میگویند من نیاز به امنیت شغلی دارم، یا اینکه به نظر مخاطره آمیز میآید. اینها نمونه هایی از مواردی هستند که احساسات فرد کار تفکر را به عهده دارد، نه هوش درون فردی او. وقتی بیشتر به مطالعه گاردنر و نظریه هوش‌های چندگانه‌اش پرداختم، متوجه شدم دانش آموزان ممتاز کسانی بودند که هوش‌های زبانشناختی، منطقی، ریاضی قدرتمندی داشتند. خواندن، نوشتن و انجام عملیات ریاضی برای آنها آسان بود، اما برای من بسیار سخت بود. من به کندی می‌خواندم و می‌نوشتم و ریاضیات را فقط در صورتی دوست داشتم که بخواهم چیزی مثل قایق یا پولم را ارزیابی کنم. نقاط قوت هوش من در بخش‌های فضایی، جسمی، حرکتی و درون فردی بود و به همین دلیل بود که در کلاس کاغذهایم را خط خطی می کردم، قایق می ساختم و وقتی معلم ها به من می گفتند اگر نمرات خوبی نگیرم شغل خوبی به دست نخواهم آورد، نه می ترسیدم نه انگیزه‌ای به دست می آوردم. شاید در این لحظه از خودتان بپرسید قوی ترین هوش شما در میان هوش‌های 7گانه کدام است؟ شاید بخواهید آنها را در 7 مورد به ترتیب از قوی ترین تا ضعیف ترین هوشتان فهرست بندی کنید. توصیه می کنم کتاب دکتر گاردنر را مطالعه کنید. بخش‌های 3گانه مغز. آلبرت انیشتین میگوید تجسم مهمتر از دانش است. من به عنوان یک معلم کارآفرینی تحقیقات بسیاری در خصوص بخش‌های متفاوت مغز صورت دادم. اگر بخواهم تمام آنها را به صورت ساده بیان کنم، باید بگویم ما در مغز خود 3 بخش اصلی داریم که تصویر آن را در زیر می‌بینید: راست مغز، چپ مغز و نیمه هوشیار. 1. نیمکره چپ مغز. معمولاً این بخش از مغز برای خواندن، نوشتن، صحبت کردن و منطق به کار می رود. دانش آموزان ممتاز کسانی هستند که نیمکره چپ خود را به خوبی رشد دادند. بنا به نظر گاردنر در خصوص هوش‌های چندگانه، نیمکره چپ مغز بیش از همه با هوش‌های زبانشناختی، منطقی، ریاضی و میان فردی مرتبط است. نویسنده ها، دانشمندان، وکلا، حسابدارها و معلم‌های مدرسه از چنین هوشی برخوردارند. 2. نیمکره راست مغز. این بخش از مغز معمولاً با تصاویر، هنر، موسیقی و سایر ارتباطات غیر خطی تر که با خلاقیت و تجسم همراهند در ارتباط است. بنا به نظر گاردنر، هوش‌های موسیقیایی فضایی بیش از همه با نیمکره راست مغز در ارتباط هستند. طراحان، آرشیتکت‌ها و موسیقیدانان کسانی هستند که این هوش‌ها در آنها قوی تر است. 3. مغز نیمه هوشیار. این بخش از مغز از هر 2 بخش دیگر قوی تر است، زیرا مغز قدیم که اغلب مغز ابتدایی نامیده می شود را در بر می گیرند. این مغز ابتدایی است که بیشتر شبیه مغز حیوانات است. این بخش از مغز قادر به اندیشیدن نیست، بلکه قادر به واکنش، جنگیدن، گریختن و فلج کردن است.
بنا به نظریه گاردنر، هوش درون فردی بیشترین ارتباط را با ذهن نیمه هوشیار دارد. به نظر من این هوش درون فردی شخص است که در نهایت تعیین می کند آیا او در زندگی، عشق، سلامتی و پول فردی موفق است یا ناموفق. زیرا ذهن نیمه هوشیار قدرتمندترین بخش مغز است، به ویژه زمانی که فرد تحت فشار باشد. به علاوه ذهن نیمه هوشیار از طریق هوش جسمی حرکتی عملکردهای جسمانی ما را تحت تاثیر قرار می دهد. به عنوان مثال در بازی گلف ممکن است فشارهای فکری موجب شود یک گلف باز تمرکزش را از دست بدهد و نتواند از عهده ضربه‌ای آسان برآید. ممکن است ذهن نیمه هوشیار یک فرد به خاطر ترس از اشتباه کردن منجمد شود و نتواند کاری انجام دهد، یا اینکه به خاطر امنیت مالی در شغلی بماند، نه از روی عشق به آن کار. افرادی که از هوش درون فردی بالایی برخوردارند می توانند تمایل ذهن نیمه هوشیار برای مبارزه، فرار یا منجمد شدن را تحت کنترل قرار دهند. در این صورت شاید به جای فرار کردن تصمیم بگیرند که بایستند. اگر بمانند ممکن است تصمیم بگیرند که بجنگند. نکته در اینجاست که آنها هوش لازم برای انتخاب پاسخ نیمه هوشیار مناسب را دارند. اگر عصبانی باشند می توانند با خونسردی سخن بگویند. اگر وحشت زده باشند می توانند با ترس خود روبرو شوند. وقتی مغز نیمه هوشیار افراد تحت کنترل ترس باشد، آنها به گونه‌ای متفاوت می اندیشند. اگر افراد وحشت زده باشند ممکن است بگویند نمیتوانم این کار را انجام دهم. اگر شکست بخورم چه؟ یا این کار مخاطره آمیز است. این را با فردی مقایسه کنید که ذهن نیمه هوشیار او حالت مبارز دارد و ممکن است بگوید به آنها نشان خواهم داد، این معامله را انجام خواهم داد تا ثابت کنم که میتوانم. خیلی مهم است که یاد بگیرید پیش از اندیشیدن و تصمیم گیری ها حالت نیمه هوشیار ذهنتان را انتخاب کنید. وقتی در ویتنام بودم احساس بهتری داشتم، بهتر پرواز می کردم و هنگامی که با ذهن نیمه هوشیارم پرواز را انتخاب می کردم اعتماد به نفس بیشتری داشتم. در حالت فرار یا وحشت افکار ترسناکی داشتم، لذا قبل از اینکه از نیمکره چپ و راست مغز خود استفاده کنید، حالت نیمه هوشیارتان را انتخاب کنید. مشاغلی که مستلزم کنترل بسیار هستند و فرد را تحت فشار قرار می‌دهند. برای کسانی بهتر است که از هوش درون فردی قوی برخوردارند. به عنوان مثال ماموران پلیس، پرستارها و پزشکان، بخش اورژانس، آتش نشانها و سربازها نیازمند هوش درون فردی بالایی هستند. باید بگویم کارآفرینان نیازمند سطح بالایی از این هوش هستند. کدام مغز پولتان را کنترل می کند؟ دلیل کنجکاوی من در خصوص مغز و نحوه کارکرد آن این بود که با خود فرد می کردم، چرا بسیاری از مردم حرفشان با عملشان یکی نیست. به عنوان مثال ممکن است از فردی بپرسم آیا می خواهی ثروتمند شوی؟ اغلب افراد با مغز منطقی چپشان به این پرسش پاسخ می دهند و می گویند بله، من واقعا می خواهم ثروتمند شوم. مشکل در مغز منطقی چپشان نیست. مشکل مغز نیمه هوشیارشان است که میگوید تو نه، تو هرگز ثروتمند نخواهی شد. یا چطور میتوانی ثروتمند شوی؟ تو که اصلا هیچ پولی نداری. در اغلب موارد این ترس از شکست مغز نیمه هوشیار است که سد راه پیشرفت افراد در زندگی می شود. ترس از شکست حربه است که معلمان برای ایجاد انگیزه در دانش آموزان مدارس از آن استفاده می کنند. به خاطر دارم که معلمانم به من می گفتند اگر نمرات خوبی نگیری شغل خوبی پیدا نمی کنی. بعدها در زندگی وقتی همین دانش آموزان ممتاز که شغل
مدرک‌های خوبی داشتند می‌خواهند تغییرات شغلی ایجاد کنند، زندانی ترس خود می‌شوند. به عنوان مثال دوستی دارم که وکیل است و دانش آموز ممتاز از دانشگاه هاروارد بوده است. او می‌خواهد تغییر کند اما نمی‌تواند. او می‌ترسد کار جدیدی را آغاز کند چون از شکست و نداشتن درآمد کافی هراس دارد. او به من میگوید مدت‌های طولانی است که من وکیل هستم و از همین رو نمیدانم چه کار دیگری از عهده‌ام برمی‌آید. چه کس دیگری ممکن است درآمدی که همکنون دارم را به من بپردازد. او مغز چپ درخشانی دارد اما مغز راستش توسعه نیافته است و مغز نیمه هوشیارش خارج از کنترل است. باید تأکید کنم مغز نیمه هوشیار قدرتی فراتر از دو مغز دیگر دارد. مغز نیمه هوشیار چنان قدرتمند است که عادات ما را تحت کنترل دارد. به عنوان مثال اغلب سیگاری ها می‌خواهند که ترک کنند. شما می توانید برای مغز سمت چپ آنها تمام آثار مخرب سیگار کشیدن را به طور منطقی شرح دهید و به مغز راستشان تصاویر وحشتناک سرطان ریه را نشان دهید. اما اگر ذهن نیمه هوشیارشان بخواهد که سیگار بکشد، فرد سیگار میکشد. ذهن نیمه هوشیار به طرق بسیاری زندگی شما را کنترل میکند، خواه دانش آموز ممتاز باشید یا متوسط. اغلب مردم وقتی صحبت از پول به میان می آید، درون ذهنشان جنگی بین مغزها در میگیرد. همین جنگ است که موجب می شود بسیاری از مردم در سطحی کمتر از امکاناتشان زندگی کنند، در حالی که در حقیقت می خواهند استاندارد زندگی خود را ارتقا دهند و ثروتمند شوند. من به عنوان یک معلم کارآفرینی و پول افراد بسیاری را می بینم، حتی افرادی بسیار تحصیل کرده که به فقیر بودن اعتیاد دارند. چیزی در ذهنشان آنها را فقیر نگه می دارد. آنگاه به جای اینکه به هر چه دست می زنند طلا شود، به هر چه دست می زنند سرب از آب در می آید. نبرد بین مغزها باعث کنجکاوی من در جایگاه یک معلم می شد. جنگ بین ذهن منطقی و غیر منطقی افراد مرا گیج و سردرگم می کرد. من فهمیدم آموزش واقعی صرفاً به معنای این نیست که به دانش آموزان خواندن، نوشتن و به خاطر سپردن پاسخها را بیاموزیم. من فهمیدم آموزش به واقع مؤثر آموزشی است که قدرت هر سه مغز را با یکدیگر همسو نماید، به گونه‌ای که این سه مغز به جای کار کردن علیه یکدیگر با هم کار کنند. چنانچه فردی بتواند تمام سه مغزش را با هم همسو کند و توسعه دهد، شانس خیلی بهتری برای موفقیت در جهان واقعی خواهد داشت. مشکل نظام آموزشی سنتی این است که تنها روی یک بخش از مغز، یعنی مغز چپ، متمرکز است. به عبارت دیگر، شما می توانید به لحاظ مغز چپتان یک نابغه و از بعد مغز نیمه هوشیار یک آبله باشید. ممکن است در مغز چپتان بدانید که چه کار کنید و در مغز نیمه هوشیارتان از انجام آن کارها به واقع بهراسید. از همه بدتر این که بسیاری از افراد مدرسه را ترک می کنند، در حالی که خیلی خوب قادر به خواندن، نوشتن و انجام عملیات ریاضی هستند، اما از شکست خوردن هراس دارند و در دنیای واقعی به جای اینکه به دنبال فرصت‌ها باشند، در جستجوی امنیت هستند. آنها یاد گرفتند برای دانش بیش از تجسم و بیش از توانایی یک پارچگی ساختن تمام بخش‌های سه‌گانه مغزشان ارزش قائل باشند. این افراد پس از سالیان متمادی تلاش برای بهترین بودن، توصیه کارشناسان مالی را میپذیرند، مبنی بر اینکه متنوع سرمایه گذاری کنند، پایین تر از سطح امکاناتشان زندگی کنند. این توصیه از دیدگاه این مغز نیمه هوشیار ترسو، هوشمندانه و منطقی به نظر می‌رسد.
آنگاه این دست افراد سالیان سال بخشی از درآمدشان را هر ماه به کارشناسان مالی خود می‌دهند و دلخوشند به این که آنها در کار خود سررشته دارند. در همین حین ثروتمندترین سرمایه گذار جهان یعنی وارون بافت میگوید سرمایه گذاری متنوع حفاظی است که در مقابل ناآگاهی و همینطور هم هست. جهانی که مغز چپی ها در آن حکمرانی می کنند. جهان در سیطره مغز چپی هاست. مشکل افرادی که روی مغز چپشان تمرکز دارند این است که فکر می کنند فقط یک مغز و فقط یک هوش وجود دارد. بسیاری از آنها از وجود سایر بخش‌های مغز و انواع دیگر هوش بی اطلاعند. وقتی از یک فرد مغز چپی بسیار تحصیل کرده بخواهید معنای هوش را شرح دهد، در پاسخ میگوید اگر شما با من موافق باشید باهوش هستید، اگر نباشید یک احمق هستید. در دنیای پول مغز چپی ها بر این باورند که پول درآوردن فرمولی بر مبنای اعداد و ارقام است، یک معادله ریاضی. به همین دلیل است که وقتی بازار سهام سقوط کرد بسیاری از صندوق‌های مشترک سرمایه گذاری یک صدا سقوط کردند. این صندوق‌ها توسط نوابغ علمی اداره می‌شوند که همگی بر مبنای فرمولی یکسان عمل می‌کنند. در اینجا نقل قول دیگری برگرفته از مقاله روزنامه وال استریت در تاریخ 24 آگوست سال 2007 را در خصوص صندوق‌های سرمایه گذاری کمیتی می‌خوانید. مقاله‌ای از جاستین لاهراد با عنوان چطور راهکار کمیتی شکست خورد. این ماه شماری از صندوق‌های سرمایه گذاری کمیتی که برای یافتن استراتژی‌های تجاری برنده از مدل‌های کمیتی استفاده می‌کند، از زیانهای سنگین خبر دادند. در بسیاری از موارد مدیران سایر صندوق‌های تأمین کمیتی را مقصر قلمداد کردند و اساساً گفتند که آنها مالک بسیاری از سهام مشابه بودند و مدل‌های آنها به طور همزمان فروش را توصیه کردند که در نتیجه قیمت‌های هر سهم کاهش یافت و به هر کسی در این فرایند آسیب وارد آورد. به عبارت دیگر دانش آموزان ممتاز از مغزهای چپ خود که شامل هوش‌های زبانشناختی و منطقی ریاضی هستند برای سرمایه گذاری در بازار سهام استفاده کردند و در پایان کار همگی به پاسخهای یکسان دست یافتند، درست مثل دوران مدرسه و چه کسی بهای این زیانها را میپردازد. قطعاً نه دانش آموزان ممتاز، آنها حقوقهای ثابت دارند، آنها کارمند هستند نه سرمایه گذار. یاد بگیرید با استفاده از کل مغزتان برنده شوید. روزی وارون بافت گفت شما باید خودتان به این موضوع بیندیشید. همیشه برایم جالب است که چطور افرادی با هوش‌های بالا بیفکرانه از دیگران تقلید می کنند. من به عنوان یک کارآفرین آموزشی به دانش آموزان یاد دادم به چیزی فراتر از مشاهداتشان بیندیشند و به جای تقلید کردن به فکر خلق کردن باشند. متعجب شدم از اینکه دیدم این روش آموزشی تا چه حد برای بسیاری از دانش آموزانم ترسناک بود. اغلب آنها چنان از شدت ترس به امنیت شغلی، فرمول جادویی برای سرمایه گذاری و اجتناب از اشتباهات نیاز داشتند که شکستن زنجیرهای این ترس دشوارترین بخش از کارم بود. اینها افرادی باهوش، موفق و تحصیل کرده بودند که می‌خواستند تغییر ایجاد کنند. آنها فقیر، ناموفق یا بیسواد نبودند. کار من عنوان یک معلم این بود که به آنها نشان بدهم چطور با بهره‌گیری از هوش‌های اولیه در هر سه مغز خود به موفقیت مالی دست پیدا کنند. اغلب برنامه‌های تجاریم را فراگیری نحوه برنده شدن با استفاده از کل مغزتان می‌نامیدم.
اغلب برای جلب توجه افراد می گفتم دانش آموزان ممتاز برای دانش آموزان ضعیف کار می کنند و دانش آموزان متوسط برای دولت. بدیهی است این حرف دانش آموزان ممتاز را خوشنود نمی ساخت، اما وقتی منطق نهفته در یافته هایم را شرح دادم ناخوشنودی خود را فراموش کردم. گویش های فقرا و طبقه متوسط. عصب‌پژوهان اخیراً کشف کردند که مغز دارای نورون‌های آینه‌ای است. بسیاری از این دانشمندان معتقدند این کشف مهمتر از کشف دی&ای است. معادله بسیار ساده نورون آینه‌ای نحوه نگاه کردن میمون و حرکاتش و یا پرندگان شبیه یکدیگر است که با هم پرواز می‌کنند، به این معنا که مغزهای ما طوری برنامه ریزی شدند که حرکات دیگران را ببینیم و تقلید کنیم. همین امر به ما میگوید چرا مدیران صندوق‌های سرمایه گذاری کمیتی در سهام‌های یکسان سرمایه گذاری می‌کنند، چرا طبقه فقیر می‌ماند گرچه پول خیلی زیادی به دست آورند، و چرا کودکی که در انگلستان پرورش یافته است نسبت به کودکی که در ایالات متحده یا استرالیا بزرگ شده است با گویش انگلیسی متفاوتی صحبت می‌کند. نورون‌های آینه‌ای گویش و لهجه قلمرو جهان ما و کسانی را که با ما در ارتباط هستند محدود می‌سازد. بسیاری از بچه‌های هاوایی را به سختی ترک می‌کنند، زیرا گویش انگلیسی آنها پیجین آمیزه‌ای از انگلیسی چینی است. بچه هایی که اهل هاوایی هستند و به گویش پیجین صحبت می کنند اغلب به مدارس واقع در مناطق اصلی که دارای کانونهای بزرگ مردمان هاوایی است می روند تا بتوانند در آنجا احساس راحتی کنند. بسیاری از بچه های مدرسه یونیون به گویش پیجین صحبت می کردند. بچه های مدرسه ریوساید از سخن گفتن به این گویش منع می شدند. به باور من این موضوع تفاوت عظیمی را در زندگی من ایجاد کرد و موجب شد به دانشگاهی در نیویورک بروم، نه دانشگاهی هاوایی. در دنیای کسب و کار و سرمایه گذاری مردمان فقیر با گویش فقیرانه سخن میگویند. آنها به جای به کار بردن زبان کسب و کار و سرمایه گذاری چنین چیزهایی میگویند: برنامه های دولت، رفاه و کمک های اجتماعی. طبقه متوسط گویش متفاوتی دارند. آنها چیزهایی از این قبیل میگویند: سرمایه گذاری متنوع، زندگی در سطحی پایین تر از امکاناتتان. وارون بافت ثروتمندترین سرمایه گذار در جهان میگوید موضوع این نیست که من خواستار پول هستم. پول درآوردن و نظاره کردن رشد و توسعه آن برایم جالب است. این هم نمونه است از نوعی گویش انگلیسی متفاوت که بازتاب دهنده مغزی با نورون‌های آینه‌ای متفاوت است. هر گروه با گویش متفاوتی سخن میگوید. به عنوان مثال وقتی گلف بازان دور هم جمع می شوند به گویش انگلیسی کاملا متفاوتی با یکدیگر سخن میگویند. وقتی درباره یک بردی پرنده حرف میزنند منظورشان شلیک کردن به پرندگان وحشی در زمین گلف نیست. به هر کجای دنیا که بروید اگر یک گلف باز به گلف بازی دیگر بگوید یک بردی بزن، هر گلف بازی متوجه می شود که او یک امتیاز کمتر از پار دارد، یعنی بازی او بالاتر از متوسط بوده است. به همین شکل در تعریف ساده افراد پولدار با گویش متفاوتی صحبت می کنند. موضوع بر سر مغزهای متفاوت و نورونهای آینه‌ای متفاوت است. به همین دلیل است که وقتی در 9 سالگی از آن پل عبور کردم زندگیم متحول گشت و به همین دلیل است که پایین تر از سطح امکاناتم زندگی نمی کنم و در حوزه سرمایه گذاری از تنوع پرهیز می کنم.
به همین دلیل است که حتی وقتی ورشکسته بودم سوار اتومبیل‌های ارزان قیمت نشدم، لباس‌های ارزان قیمت نپوشیدم یا در یک محله ارزان قیمت زندگی نکردم. موضوع بر سر نورون‌های آینه‌ای و استاندارد زندگی است. امروز عصب‌پژوهان بر این باورند که نورون‌های آینه‌ای قدرتمندترین بخش‌های یادگیری مغزهای ما هستند. به همین علت است که در کلاس درس برخی از دانش آموزان برای معلم‌ها خیلی عزیز هستند. از آنجایی که اغلب کلاس‌های درس به دست افراد مغز چپی اداره می‌شوند، آنها مایلند به دانش آموزانی با همان نوع هوش توجه کنند. از سوی دیگر این قسم معلم‌ها بچه‌هایی با هوش‌های هنری، موسیقیایی، خلاق و جسمانی یا کسانی را که به راحتی مرعوب نمی‌شوند دوست ندارند. تا زمانی که وقت رفتن به کالج فرا برسد، اغلب بچه‌هایی که هوش زبانشناختی یا منطقی ریاضی قوی ندارند مدرسه را ترک می‌گویند. به آنها برچسب کودن بودن خورده و حذف شده‌اند. در کمال تأسف دانش آموزانی که حذف می‌شوند اغلب با احساسی حاکی از کودن بودن مدرسه را ترک می‌کنند. تصور کنید چه می‌شود اگر در سنین پایینی اتفاق برایتان بیفتد. این برچسب چگونگی زندگی شما در آینده را تحت تاثیر قرار خواهد داد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.